قریب داشته باشن، دست در دست هم استقامت هم رو بیشتر کنن. حلقه ها به هم پیوند میخورن، هر اتصال مثل یه عهد و محکم بین سیم های خسته بسته میشه، یکی یکی حلقه ها کنار هم قرار میگیرن و زنجیر شکل میگیره. موجودی زنده که از فشار، بریدگی و صبر ساخته شده. در هر حرکت دست ما شخصیت و روح تازه زنجیر کاملتر میشه. این لحظه ایه که زنجیر و جوشکاری نهاییش رو انجام میدیم و به چیزی بیشتر از ماده‌ای که قبل بود تبدیل میشه، چیزی که نور و تاریکی رو با هم در دلش هم میکنه و آماده میشه تا بدرخشه. زمانی که اتحاد زنجیرها کامل شد، میندازیمش داخل ذوقاب تا تمام شیره‌های جوشکاریمون از بین بره. بعد اینکه کامل شیرها از بین رفت، با استفاده از اون هشتیایی که درست کرده بودیم ترکیبشون میکنیم و دور حلقه های بزرگ یا سربازای اصلیمون ترکیب میکنیم، بهشون شکل میدیم، وظیفهشون رو ما مشخص میکنیم. زمان پوستکاری رسیده، جایی که سیم طلای خسته آخرین تمریناتش رو پشت سر میذاره. اول با پوست سخت شروع میکنیم، خطوط و زبیهای بزرگ رو میگیریم، مثل زخمایی که گذشته باید پاک بشن. بعد پوست نرم میزنیم، جایی که فلز تازه نفس میشه، آرام میشه، آماده میشه تا سطحش یه دست و صیقلی بشه و در نهایت با مته اسکاچی وارد عمل میشیم. هر خش بزرگ رو از بین میبریم، جایی ناهموار رو صاف میکنیم. هر حرکت دست، هر گرد و خاک پاک شده زنجیر رو یک قدم به کامل بودن نزدیکتر میکنه. از سیم خسته و زخمی حالا یه سطح یک دست و آماده برای درخشیدن خلق میکنیم. چیزی که آماده است تا چشم هر بیننده‌ای رو خیره کنه. فقط باید حواسمون باشه که تمام لا و لوا، تمام قسمت‌هاش، پایین بالا، سرباز کوچیک، سرباز بزرگ، همش رو یک دست پوست بزنیم، پولیش بزنیم که مثل یک ارتش نظم داشته باشه. زمان درخشش نهایی رسیده. در این قسمت با استفاده از فرچه پنزا تمام خط و خشای کار رو از بین میبریم و با استفاده از پولیش زنجیری که تا الان تحت فشار، بریدگی، تمرین‌های سخت بوده کم کم نفس میکشه و میدرخشه. هر حرکت دست ما برق روی طلا رو افزایش میده.